سلام دوستای عزیزم، حالتون چطوره؟ امیدواریم که هر جا که هستین خوب و عالی باشید. ما در جزیره زیبای هرمز هستیم در جنوب ایران. اومدیم به ساحل سرخ که یکی از مکانهای توریستی و گردشگری جزیره است. شاید بگم اصلی ترین مکان گردشگری جزیره هرمز همین خاک سرخه که همه برای دیدن این خاک بسیار زیبا و قرمز رنگش میان. تو این ویدیو قراره که این مکان بسیار زیبا رو بهتون نشون بدیم و یه توضیحاتی هم بهتون بدیم. به به، خلیج فارس بسیار زیبا هم که اینجا مشخصه. واقعا جزیره هرمز یکی از شگفت‌انگیزترین جزایر دنیا هستش. همراه ما باشید تا بریم و کل این ساحل سرخ رو بهتون نشون بدیم. جزیره هرمز مکانهای دیدنی خیلی مختلفی داره. هر جا که برید میتونید یه همچین در واقع بازار محلی رو تو هر مکان گردشگری ببینید و اون چیزی که دلتون میخواد رو از جنوب ایران به عنوان سوغاتی بخرید. مثلا همین شیشه‌های رنگی که دیدید اینجا کوچیکش هم هستش. این خاک جزیره هرمزه که چون طیف رنگی گسترده‌ای داره به رنگ‌های مختلف اینجا هستش که میتونید به عنوان سوغاتی بخرید یا چیزهای دیگه. بیشتر این محصولاتی که دارید میبینید رو خود اهالی محلی جزیره هرمز درست میکنن و یک در واقع کمکی به صنعت گردشگری و در واقع مالی خود مردم جزیره میشه، مثل این دلفینی که دارید میبینید. واقعا جزیره هرمز بسیار زیباست. باید واقعا اینجا باشید تا ببینید که چقدر خاصه، چقدر زیباست. امیدوارم که یک روزی اگه نیومدید به این جزیره بیاین و نزدیک اینجا رو لمس کنید و این زیبایی رو به قولی درک کنید. به جزیره هرمز به خاطر این ویژگی خاصی که داره بهش میگن نگین زیبای
خاورمیانه و یک جوری بهشت زمینشناسان هم در دنیا هستش به خاطر طیف گسترده از مواد معدنی و طیف گسترده از خاک‌های رنگی و نمکی و رسوبی. بهتون بگم که چرا اصلا رنگ این خاک این جزیره سرخ هستش. به خاطر اینکه خیلی سرشار از مواد معدنیه و در واقع به خاطر وجود کانی‌های مختلف و وجود اکسید آهن، چون حدوداً 70% این جزیره رو خاک این جزیره رو اکسید آهن تشکیل داده، به خاطر همین این ساحل به رنگ سرخ هستش. حالا جلوتر هم بریم در واقع یک بخشی هستش که ساحل نقره‌ایه و اون هم خیلی زیباست که اون رو هم بهتون نشون میدم. یه چیز جالب که بهتون بگم این هستش که مردم محلی جزیره هرمز از این خاک سرخ توی غذاشون هم استفاده میکنن. تو بعضی از در واقع سس‌ها و ادویه‌ها از این خاک استفاده میکنن، البته بعد اینکه تمیز میکنن و پاک میکنن، حالا به روشی که دارن توی بعضی از غذاها، ترشی‌ها و سس‌هاشون، ادویه‌هاشون استفاده میکنن. اینجا از نزدیک بهتون نشون بدم که کاملا درک کنید که این خاک سرخ چجوری هست. من دستمو میذارم روی خاک، ببینید وقتی دستمو میذارم رو خاک ببینید چقدر جالب، دستم به رنگ سرخ و همون قرمز رنگ در اومده.
اومدیم پایین تر. اینجا یه بخش امیدوارم توی ویدیو خوب بیفته. ببینید اینجا ماسه ها و همون حالا ساحل نقره‌ای هستش که میبینید به رنگ نقره‌ای این ماسه های اینجا. حالا جلوترم برم بهتون نشون بدم. ببینید چقدر زیباست، چقدر زیباست این جزیره، چقدر خاص و زیباه. شاید برای خیلیاتون سوال پیش بیاد که خب چجوری میتونیم به این جزیره بیاین. جزیره هرمز در جنوب ایرانه. از اونجایی که خیلی از مخاطبای در واقع غیر ایرانی این ویدیو رو میبینن، من بهتون توضیح بدم که جزیره هرمز در جنوب ایران هستش و خیلی نزدیک به بندرعباس و جزیره قشم هستش. تنها راهی که دارید اینه که از طریق بندرعباس یا اگر در جزیره قشم هستید باید از طریق شناور یا همون کشتی مسافری به اینجا بیاین که حدوداً از بندرعباس یا قشم یه چیزی حدود 40 دقیقه تا 50 یا شاید هم بعضی ها 1 ساعت زمانه که از بندرعباس به جزیره هرمز یا از قشم به جزیره هرمز بیاین. بلیت شناور یا همون کشتی مسافری برای هر نفر هم از بندرعباس 190,000 تومان هست.
دوستای عزیزم، همراهان همیشگیمون، خیلی ممنونم که این ویدیو رو دیدید. خیلی ممنونم که مثل همیشه ما حمایت میکنید. امیدوارم که دیدن این جزیره زیبا و ساحل سرخ هم لذت برده باشید. منتظر ویدیوهای دیگه از مکانهای دیدنی جزیره هرمز هم باشید. حتما نظرتون رو به ما در قسمت کامنت ها بگید. براتون هم بهترین ها رو آرزو میکنیم. مواظب خودتون باشید. تا ویدیو بعدی، خداحافظ.